آدم برون ریز خشمگینه. با رخشان بن اعتماد شروع کردید. فکر میکنم یا عکسامو میبینم باورم نمیشه که. اما ولی دم این پرونده قبول کردی که امشب با حضور در برنامه لذت اب شاید از حقوق قانونی و شرعی خودش بگذره. خب به هر حال همیشه جایزه برای آدم جذاب و دوست داشتنی. مادر بچه متوجه میشه که بچهش زنده است. خانم بهناز جعفری امسال در 37 جشنواره فیلم فجر یک نقش بسیار عالی بازی کردن. بگم فیلمی که بازی کردین چیه؟ یه ذره راجبش صحبت کنیم. اسم فیلم یلداست و کارگردانشون هم که آقای مسعود بخشی هستن. سومین فیلمشون هست. سومین فیلمه. کجا چجوری یلدا اومد توی کاری شما؟ من کار قبلی آقای بخشی یک خانواده محترم که در واقع یک سری ماجراها داشت رو کار کرده بودم باهاشون. آشنا بودیم بله. البته خب برمیگرده به 7 سال پیش. بعد بابت این فیلم هم در واقع زمزمه هایی بود، اصلا چون میدونم که تو این سالها خیلی درگیر چند تا متن بودم و شاید حدوداً 1 سال قبل اصلا خلاصه فیلم رو تعریف کردم و حال خیلی دوستانه و در حد گپ بود، ولی بعد دیگه که کار جدی شد ما هم اومدیم برای بازی. و خیلی نقشی که بازی کردیم نقش یک زن خیلی مدیر و خیلی خویشتن‌دار و خیلی مراقبه همیشه. چقدر با خودتون نزدیکه؟ خب خیلی از من فاصله داره. من یادم برون ریز خشمگینه، هیچی تو دلم نمیتونم نگه دارم و اینها، ولی واقعا من فکر میکنم که دیگه کنه نقش رو آقای بخشی در آورده بود و انقدر با جزئیات برای ما توضیح میداد و اینکه در واقع ما 1 ماه قبلش هم تمرینای گروهی و تمرینای فردی و در واقع 2 نفرمون اینا شروع شده بود و توی تحلیل و آنالیز نقش در واقع توی اون شروعی روزهای فیلمبرداری من کماکان میتونم به جرئت بگم که مشکلی نداشتم. بعد دیگه برام همه چیز مسجل شده بود که چی میخواد مسئول بخشی و کاراکتر رو در واقع برای من حسابی تحلیل کرده بود. دیگه در ادامه صحبتتونم که خب به هر حال شخصیت اینجوری بود که یک دختریه که رئیس یک شرکتیه و باید اون کاراکتر رو میساختم و دیگه. اما ولی دم این پرونده قبول کردی که امشب با حضور در برنامه لذت اب شاید از حقوق قانونی و شرعی خودش بگذره. شما میتونید در یوتیوب با زدن دکمه سابسکرایب ما رو دنبال کنید و برنامه های متنوع دیدارش رو تماشا کنید. مصاحبه های متفاوت و اختصاصی با هنرمندان، بازیگران مطرح و بازیگران جوان مستعد. کارنامه سحر دولتشاهی پر از نقش های کوچک و بزرگه که تحت هدایت کارگردان بررسی کارنامه هنرمندان و مرور فیلم های مهم ایران و جهان و ویدیوهای بیشتر در یوتیوب ما. یادتون نره برای حمایت از ما کافی صفحه دید آرت رو سابسکرایب کنید و با زدن دکمه زنگوله از تازه های ما با خبر بشید. ممنونیم از شما. شما در 20 جشنواره فیلم فجر سیمرغ گرفتیم برای فیلم آقای فرمانارا. در 30 دوره هم سیمرغ دیپلم افتخار گرفتیم و حالا فکر میکنین این روند 20 و 30 و در 40 انشالله تکرار میشه یا نه؟ خیلی دوست دارم که این اتفاق بیفته. خب به هر حال همیشه جایزه برای آدم جذاب و دوست داشتنیه و خیلی حال خوبیه، ولی نمیدونم که خب فیلم اصلا راجع به این بخشایی که انتخاب میشن نوعی نگاه یا سودای سیمرغ در واقع فکر میکنم که من نمیتونم الان خیلی راجع بهش نظر بدم، ولی میدونم که اون بخش جایزه و اینها به من ربطی نخواهد داشت. در واقع شاید بهترین کارگردانی، بهترین فیلمنامه که امیدوارم این اتفاق بیفته برای مسعود بخشی، چون به شدت شاهد این بودم که چقدر هم مقامش رو برای این کار گذاشت و چقدر
سعی کرد روزای تلخی که داره برش میگذره رو فراموش کنه و به خلق یک اثر تازه بیاندیشه و این بهترین گریزه برای کارگردان. فیلمی که لوکیشن محدود داره بل. و شخصیت ها توی یک فضا طبیعتاً کار سختری هست. اینم در یک فضایی که کاملاً برای تماشاچیه ما ملموسه و در تلویزیون، در قاب تلویزیون دیدن با جزئیات و باهاش رابطه برقرار کردن، نقل محافل بوده، حالا ما اون کار ماه عسل توی ماه رمضان، ولی خب اون شب یلداست. ولی خب مردم، من همیشه میبینم که حتی در طول سالها راجع به اون آدما بله صحبت میکنن، رجعتی میشه. و کدوم لحظه فیلم رو دوست داشتیم وقتی فیلم رو یه تک دیدیم؟ بار اول دیدیم تو جشنواره؟ بله، اولین بار بود. من دو تا صحنه خیلی دوست داشتم. دو تا صحنه ای که مادر بچه متوجه میشه که بچه‌اش زنده است و بچه رو بغل میکنه و بوس میکنه و اصلا این ناباوری و باور رو خیلی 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 دوست داشتم. و صحنه آخری که میگه میخوام با بچه‌ام تنها باشم، باید در واقع خداحافظی هم بکنه و این چی میگن، این رعب و وحشت رو کارگردان برای ما ایجاد میکنه که ما انگار میبینیم با قیچی رفت سراغ بچه‌اش، ولی فقط یه تیکه از موش رو قیچی کرده، یه تیکه از ناخونش رو، برای اینکه براش خیلی شما بله طبیعیه. با رخشان بنی اعتماد شروع کردید سینما رو؟ بله، سریابی با آقای انتظامی. بله. و این شانس رو داشتین که با خیلی از بزرگان عالم سینما و هنر کار کنید. با بهرام بیضایی کار کردید، با آقای کیانوش عیاری کار کردید و خیلی از بزرگان. آره، گاهی وقتا خودم میشینم فکر میکنم یا عکسامو میبینم باورم نمیشه که چه سر صدایی داشتم و چه اتفاقات خوبی برام افتاده. ولی خب مسیر رو خوب رفتیم. سعی کردم که خوب برم، ولی فعلا بازم قانع نیستم. و تئاترای خوبی هم بازی کردی. بله، خودتون هم کارایی رو کارگردانی کردیم؟ نه، من تا بار کارگردانی و به این حس نرسیده که بیاییم در ادامه این کار رو بکنیم. خیلی رو داشت دقلقه دارم، ولی میترسم، چون بازیگری لااقل یک کاره، ولی کارگردانی هزار و یک چیز رو باید اشراف داشته باشم. مهمترین چیز این تعادل و تعامل و اینکه بتونم بعدها پاش بایستم. درسته. الان خیلی راجع به خیلی چیزا، مثلا راجع به زنان اسطوره‌ای خیلی یاد داشتم، ولی امیدوارم که بتونم. شما چون در غرفه مجله فیلمین، میخوام شاید یه یادی هم از ایرج کریمی بکنیم. زنده یاد ایرج کریمی. دو تا فیلم هم برای ایشون بازی کردی. باغ‌های کندلوس و چند تا. چیزی نکته ای چیزی در مورد ایشون؟ یادشون گرامی و واقعا نبودنشون در سینما، در مقام منتقد و انسانی بسیار تاثیرگذار بود. شعور، با ذکاوت و اون همه غنی از دانسته های سینمایی، خیلی حضورشون جاشون خالی. آره. من فقط یه سوال آخر بکنم که یه مقداری دوستدارانتون رو نگران کرده بودید دوره من باب بیماری که داشتیم. بله، باش کنار اومدم و فعلا داریم با هم دیگه خوش میگذره. با هم دیگه گاهی بایگاهی میکنیم، ولی خب باید مدارا کرد و فراموشش کرد. براتون آرزوی سلامتی، موفقیت میکنم. زمان نمایش فیلم جا داره بشین مفصل تر راجع به نقش، جزئیات نقش صحبت کنیم. حتما دوست دارم این اتفاق بیفته، چون واقعا فیلمی بودش که امسال من رو تماما ساخت و بابتش خیلی غیرت چه خوب دارم. غیرت و قدرت دارم بابت دفاع ازش. خیلی ممنون. قربونت. متشکرم. صفحه ما رو در اینستاگرام دنبال کنید.